در جنگ ترکیبی دشمن از رسانه استفاده میکنه، از عامل فرهنگی استفاده میکنه، از عامل امنیتی استفاده میکنه، از نفوذ استفاده میکنه، از عامل اقتصادی استفاده میکنه، از همه این عوامل استفاده میکند برای اینکه ملت رو در محاصره قرار بده، برای اینکه ملت رو دچار یأس کنه، از نیروی خودش ملت رو غافل کنه. سعی میکنن ملت رو از راه‌های اطلاع رسانی جدا کنن. به رادیو تلویزیون گوش ندید، خبراش خلاف واقعه. به گزارش مسئولین توجه نکنید، گزارششون خلاف واقعه. به حرفای رهبری گوش نکنید، حرفای رهبری تکراری. سال‌هاست که جبهه دشمن با صدای بلند اعلام میکند که میخواهیم جمهوری اسلامی رو به زمین در بیاریم. رهبری در مقابل میگه غلط میکنیم. این تکرار نیست، این استقامت. خدای متعال به ما دستور داده است، دستور به پیغمبر، دستور به همه است، دستور به ماست. فاستقم کما امرت تا به نهج. این استقامت، این سخن حق را در دل نگه داشتن، به حفظ کردن و پای آن ایستادن است. این تکرار نیست. مردم به همه کسانی که در اغتشاشات اخیر تحریک کردند یا از اغتشاشات حمایت کردند، ملت ایران به همه آنها سیلی زدند.